سلام، امروز در مورد برنامه گرفتن مهاجرت از طریق تحصیلات در کشور کانادا براتون توضیح میدم که یک برنامه مناسب، راهی ساده و سریع برای گرفتن کارت اقامته. در اینجوری هست شرط این برنامه که در خصوص مهاجرت، اگر افرادی که در داخل کشور کانادا به عنوان دانشجوی بین المللی درس میخونن و در آینده به فکر این هستن که در داخل این کشور باقی بمونن، زندگی کنن و ادامه زندگیشون رو در اینجا سپری کنن، میتونن وارد شرایط بشن که نسبت در زیر مجموعه این برنامه درخواست اقامت دائم خودشون رو به دولت کانادا بفرمایند. دولت کانادا اسم این برنامه رو گذاشته CEC، یا اینکه اقامت از طریق تجربه کانادایی، یا به تعریف انگلیسی Canadian Experience Class. موردی که در مورد این برنامه براتون توضیح بدم اینه که این برنامه خاص و منحصر به فرد در مورد تجربه کار کاناداییه، یعنی اینکه افراد پس از اینکه تعداد سالهای مشخص رو در کشور کانادا زندگی میکنن و درس میخونن، میتونن درخواست اجازه کار بگیرن و بعد از اینکه اون تجربه رو انجام دادن، درخواست خودشون رو به دولت کانادا بفرمایند. بعد از فرد مورد نظر، یعنی دانشجویی که در داخل کشور کانادا درسش رو داره میخونه، بعد از اتمام دوره تحصیلی در یکی از مؤسسه‌های کانادایی بوده که این مؤسسه‌های کانادایی باید پذیرفته شده باشن توسط دولت کانادا، که میتونن هم دانشگاه باشن همین که کالج باشن. دانشجویان بین‌المللی بعد از اون میتونن وارد بازار کار کانادا بشن و در داخل خاک کانادا باقی بمونن. اگر در زمان دانشجوییشون این افراد رشته هایی که میتونن در زیر مجموعهش کار کنن، رشته تخصصی خودشونه، رشته مدیریت و رشته های تکنیکیه. برای واجد و شرایط شدن در این برنامه، در برنامه CEC یا اقامت از طریق تجربه کانادایی، یه توضیح خلاصه پیدا بهتون میدم که حضور ذهن داشته باشید. اینطوری هست که دوره زمانش اینطوری هست که دانشجویان بین المللی که به کانادا میان تا سالهای مشخصی رو درس میخونن، بعد از اون فارغ التحصیل میشن، بعد از فارغ التحصیلشون ویزای کار میگیرن. زیر مجموعه اون ویزای کار میتونن یه مقطع مدت زمانی در داخل خاک کانادا کار کنن و بعد از اون واجد و شرایط میشن که زیر مجموعه تجربه کار کانادایی یا Canadian Experience Class یا CEC درخواست اقامت خودشون رو به دولت کانادا بفرمایند. توضیحات جزئی تر اینه که تجربه کاری شما در کانادا باید زیر مجموعه NOC قرار بگیره. حالا NOC چیه؟ NOC یعنی رده بندی شغلی. سه تا رده بندی شغلی وجوده. رده بندی شغلی اول بهش میگن NOC level 0، یعنی NOC level 0. طبق این زیر مجموعه و این شاخه، شما باید نمره زبان CLB 7 رو بگیرین. CLB چیه؟ CLB نمره زبان کاناداییه. رده بندی بعدی NOC تایپ A یا NOC گروه A. این مجموعه، اینم زیر مجموعه CLB تایپ A، هم شما باید CLB نمره زبان 7 رو بگیرین. خلاصه میکنم براتون که NOC level 0 و NOC تایپ A هر دو نمره زبان CLB، یعنی نمره زبان کانادایی 7 میخواد، و شغل‌های تخصصی زیر مجموعه این دو تا گروه هم شغل‌های تخصصی و مدیریت هستن. گروه بعدی تایپ B که شغل‌های تکنیکی زیر مجموعه این شاخه قرار میگیرن و شما باید نمره زبان CLB 5 بیارید. یه خود بیشتر در مورد CLB براتون توضیح بدم. CLB نمره زبان کاناداییه. اگه داخل خاک کانادا هستین، میتونید تحقیق کنین که CLB چیه و کجا میتونین امتحانو بدین، و یا اینکه میتونید معادل سازی کنید، یعنی که میتونید نمره آیلتس یا نمره تافل بیارین و اینو معادل CLB کنید، یا حتی برعکس. رده بندی شغلی که انجام میشه زیر مجموعه اون، افرادی که ورک پرمیت یا اجازه کار در کشور کانادا رو دارن میتونن چند سال در کشور کانادا کار کنن. در بعضی از موارد هم زبان تخصصی که لازمه زبان انگلیسی یا حتی زبان فرانسه است که بسته به فرد مورد نظر و شاخه تحصیل مورد نظر، هر فردی با فرد دیگه میتونه متفاوت بشه. این دیگه خیلی وارد جزئیات شدیم. همینطور افرادی که زیر مجموعه CEC یا تکرار میکنم اقامت
از طریق تجربه کانادایی درخواست اقامت خودشون رو به دولت کانادا میفرمایند، نمیتونن در کشور کبک زندگی کنن. یعنی هر جا در داخل خاک کانادا این افراد میتونن زندگی کنن جز استان کبک. توضیح یه خلاصه بندی کوچولو براتون انجام میدم، اونم اینه که پس شما به عنوان دانشجو وارد کانادا شدین، اجازه کار خودتون رو گرفتین، بعد از اون باید نمره زبان با توجه به رده بندی شغلی خودتون یعنی NOC بیارین، قبل از اون که حتما فارغ التحصیل شدین و بعد از اون باید یک سال سابقه کار کانادایی داشته باشین. خب حالا برای اینکه پروسه از ابتدا از کشور خارج شدنتون رو دقیق بخوام براتون توضیح بدم، پروسه اینطوری است که فرض بفرمایید که شما در حال حاضر در خارج از کشور کانادا هستین و تصمیم دارین که در آینده به کشور کانادا بیاین، زیر مجموعه CC یا اقامت در داخل خاک کانادا از طریق تجربه کانادایی درخواستتون رو بفرمایید، در داخل کشور کانادا بمونید و زندگیتون رو بگذرونید. قسم استپ اول یا گزینه اول یا راه اول شما اینه که دانشگاهی رو پیدا کنید که دولت کانادا اون دانشگاه یا اون کالج رو قبول داره. درخواست خودتون رو به اون دانشگاه یا اون کالج بفرمایید و از اون مدرسه یا از اون دانشگاه یک کاغذی به شما میدن که بهش میگن letter of acceptance، یعنی که اون دانشگاه شما رو پذیرفته به عنوان دانشجوی خودش. با اون کاغذ شما میتونید وارد کشور کانادا بشین. وقتی که وارد کانادا شدین، دولت کانادا یک کاغذ به شما میده که اسم این کاغذ هست study permit. چیزی داخل پاسپورت شما قرار نمیگیره، فقط یک کاغذ هست که بالاش براتون توضیح دادن این اجازه تحصیل فرد دانش رو داخل کشور کانادا است. شما با اون کاغذ میتونید داخل این کشور تحصیل کنید. اما اگر قصد مسافرت در این دوران دانشجوییتون رو در خارج از کشور کانادا داشته باشین، نمیتونید سفر کنید. بنابراین به یه چیز دیگه احتیاجه که در داخل کانادا به اون میگن اجازه سفر، ویزای اجازه سفر. پس تا اینجا شد دو تا ویزا. یه ویزا برای ادامه تحصیل، برای اجازه تحصیل داخل کشور کانادا و موندن در این کشور، و یه اجازه دیگه برای ورود و خروجتون به داخل کشور. بعد از اینکه درستون رو تموم کردین، فارغ التحصیل شدین، دولت کانادا استادی پرمیت یا اجازه کار شما رو تبدیل میکنه به ورک پرمیت، یعنی اجازه کار در داخل کشور کانادا. این اجازه کار، اجازه کار بازه، یعنی که شما منحصر به یه شرکت خاص، یه دفتر خاص، یه فرد خاص نیستین و نیاز ندارین کسی شما رو اسپانسر کنه، یعنی کسی شما رو حتما، یعنی که نیاز ندارین که حتما یک نفر به شما یه شغل بده. اجازه کار شما اجازه کار بازه، میتونید هر جا که میخواین، تو هر شهری که میخواین جز استان کبک کار کنید. بعد از اینکه اجازه کارتون رو دریافت کردین، شروع میکنید به گشتن داخل کشور کانادا که کجا میتونید کار پیدا کنید. هر جایی رو که کار رو پیدا کردین که دوست داشتین، مورد علاقتون بود، مین کار میکنید. یه توضیح دیگه که باید براتون بدم اینه که معادل اینکه شما چه سالهایی رو درس میخونید و معادل اون تعداد سالها به شما اجازه کار میدن. به فرض شما اگه یک سال درس، مدت زمان تحصیلیتون اگه یک سال اجازه تحصیل دارین، معادلش یک سال اجازه کار میگیرین. اگه دو سال اجازه تحصیل دارین، دو سال اجازه کار میگیرین. اگه سه سال اجازه تحصیل دارین، سه سال اجازه کار میگیرین. و اگه چهار سال اجازه تحصیل دارین، فقط سه سال اجازه کار میگیرین. به تعریف دیگه، حد اکثر زمانی که شما میتونید ورک پرمیت یا اجازه کار باز در کشور کانادا بگیرین، سه ساله. و اینطوریه که توی اون سه سال، حتی اگر که یک سالشو کار کرده باشین، تا سه سال اجازه دارین که زیر مجموعه CC یا تجربه کاری در کشور کانادا بتونید درخواست اقامت خودتون رو به دولت بفرمایید، که در آخر اجازه اقامت شما تبدیل میشه به کارت PR یا همون اجازه اقامت. یه سری استثناءهایی وجود داره، یعنی یه سری رشته هایی هستن که شما از طریق اونا نمیتونید زیر مجموعه CC، برنامه CC یا اینکه اجازه، یا اینکه اقامت از در کشور کانادا از طریق سابقه کار کانادایی درخواست کنید. اولین استثناء رشته هایی هست مثل رشته های آشپزی و رشته هایی که ناظر و سرپرست غذا یا آشپز هستین. بعضی از این کلمات ترجمهش به فارسی خیلی سخته، من سعی میکنم هم فارسی رو براتون توضیح بدم هم انگلیسی. ناظر و سرپرست غذا و آشپز به زبان انگلیسی میشه cooks and food service supervisors.
قسمت دوم یا رشته استثنایی دوم میشه مجری دفتر و دستیار دفتری به زبان فارسی و به تعریف انگلیسی میشه administrative officers and assistants. گزینه بعدی تجربه تکنسیان های حسابداری و کسانی که کتاب نگهداری میکنن. کتاب نگهداری کردن به انگلیسی میشه bookkeepers. قسمت بعدی افرادی که هستن که ناظر خرده فروش هستن به انگلیسی میشه retail sales supervisor، یعنی افرادی که ناظر خرده فروش هستن. پس این 4 تا رشته استثنایی نمیتونن زیر مجموعه تجربه کانادایی درخواست اقامت خودشون به دولت کانادا اعلام بفرمایید. توضیح دیگه که باید براتون بدم اینه که در حال حاضر در سال 2015 اینکه افراد بتونن واسه PR یا اینکه واسه اقامت کانادایی خودشون درخواستشون رو بدن به دولت، درخواستشون رو اعلام بفرمایند به دولت کانادا تغییر کرد. یعنی به این روش، به این روش، به این مستقیمی نیست. شما باید یا زیر مجموعه Entry Express، یعنی ورود سریع به کشور کانادا، و بعد از یعنی Entry Express رو اگه بالا در نظر بگیرین زیر شاخش میشه CC، تجربه کانادایی، یا با زیر مجموعه این رده بندی و این گروه درخواستتون رو اعلام بفرمایید، یا اینکه زیر مجموعه PNP که در یکی از برنامه‌های دیگه‌مون رو براتون توضیح دادن که روش اقامت از طریق یکی از استانهای کانادا است، یا از طریق اون میتونید زیر مجموعه تجربه کانادایی درخواستتون رو به دولت بفرمایید. بعضی از استانها هستن که شما میتونید زیر مجموعه اون استانها درخواستتون رو زیر مجموعه اون استان درخواستتون رو زیر مجموعه اون استان وارد شاخه اقامت بشین و بعد تجربه کاناداییتون رو اضافه کنید. اون استان ها بعضی هاشون اسمش هست، مثل استان بریتیش کولومبیا، استان منیتوبا، استان ساسکاچوان، اونتاریو و نووا اسکوشیا، و اسم استان های دیگه هم هست. تقریبا در بعضی از موارد حتی سابقه کار از 12 ماه هم میتونه به 6 ماه تقلیل پیدا کنه، که باز نمیتونم توضیحات بیشتری بهتون بدم، چون که بستگی به استانی که توش کار پیدا میکنید داره، بستگی به نمره زبانی که میارین داره، و بستگی به واسه هر فرد گارختا بعضی از این گزینه ها متفاوت میشه. ممنون از اینکه وقتتون رو در اختیار ما قرار دادین. موفق باشین.